شنیدین که میگن با یک نگاه عاشقش شدم؟ آیا این مسئله واقعیت داره؟ درود بر شما علاقه‌مندان و کنجکاوان عاشقانه ها. برخی از داستان‌های تاریخی تا ابد جاودانه هستند. سفری را آغاز می‌کنیم به قرن 4 هجری قمری. سلسله سامانیان، شهر بلخ، شهری که مهد فرهنگ بود. دختری به نام رابعه زاده شد. در انتها پس از شنیدن داستان به تحلیل روانشناختی این داستان میپردازیم و عشق در یک نگاه را بررسی میکنیم. رابعه دختر کعب حاکم بلخ بود. پدرش او را زینت العرب مینامید، اما این لقب تنها به زیبایی ظاهری او اشاره نداشت. کعب پدری متفاوت بود. او به دخترش فلسفه و ادبیات آموخت. به او شمشیرزنی و سوارکاری یاد داد. رابعه در شعر، موسیقی، نقاشی و حتی هنرهای رزمی استادی بی‌نظیر بود. رابعه خواستگاران بسیاری داشت، ولی هنوز کسی مناسب او نبود. اما سرنوشت راه دیگری برای او رقم زد. کعب بیماری سختی گرفت. دخترش رابعه را به پسرش حارس سپرد و از او خواست مراقبش باشد و همسری مناسب برایش انتخاب کند. با درگذشت کعب، حارس بر تخت حکومت نشست. روزی حارس برای جشن تاجگذاری خود ضیافتی شکوهمند برپا کرد. جشن، پایکوبی، شادمانی. در میان همه جوانی خوش‌سیما و باهوش توجه همگان را جلب کرد. نامش بکتاش بود. غلام ترک که کلیددار خزانه شاه بود. او شاعر و نوازنده رباب بود. رابعه که از بام قصر به باغ نگاه می‌کرد، ناگهان نگاهش به بکتاش افتاد که می خواند و رباب می نواخت. در آن لحظه چیزی در وجود رابعه بیدار شد. آغاز طوفانی بود. رابعه اسیر عشق شده بود. عشق همچون زهری تدریجی در رگ‌هایش جاری شد. روزها و شبها در تب دیدار یار می‌سوخت، چنان که رخسارش زرد و تنش نحیف گشت. برادرش حارس تمام پزشکان بلخ را به بالینش آورد، اما هیچ دارویی کارگر نیفتاد، چرا که درد او درد تن نبود، بلکه بیماری جان بود که تنها درمانش وصال معشوق میتوانست باشد. سرانجام دایه پیر و مهربانش که رابعه را از کودکی پرورانده بود، در سکوت نگاهش رازش را خواند. در خلوت رابعه با چشمان اشکبار راز دل بر مادرانه او گشود. درد من را دوایی نیست مگر دیدار آن سروقامت بکتاش. دایه که از عمق عشق رابعه آگاه شد، چاره‌ای اندیشید. به رابعه پیشنهاد داد که نامه‌ای بنویسد و با نقش چهرهش پیام دل را به او برساند. رابعه با آخرین رمق نامه‌ای پرشور نگاشت و با دست لرزان تصویر خود را بر پشت آن نقش زد. دایه این پیام عاشقانه را به دست بکتاش رساند. بکتاش با خواندن آن نامه، نگاه بر چهره ترسیمی او، چنان یک بار دل بدو سپرد که گویی سالها آشنای اون بوده است. پیغام مهرانگیزی فرستاد و عشق را با عشق پاسخ داد. مدتها گذشت تا روزی که سرنوشت آنها را در مکانی روبروی هم قرار داد. بکتاش رابعه را دید، او را بشناخت و در اوج اشتیاق به دامنش آویخت، اما پاسخ رابعه سرد و تند بود. او بکتاش را از خود راند. که باشی تو که گیری دامن من، که ترسد سایه از پیراهن من. بکتاش گیج و ناامید پرسید: چرا در نهان شعرهای آتشین می نویسی و اکنون از من روی می گردانی؟ رابعه پاسخ داد: عشق من به تو بهانه است برای عشقی عظیم‌تر، و او را به خاطر افتادن در دام شهوت نکوهش می کند. روزگار سپری شد و رابعه اشعار عاشقانه می سرود و با خود می خواند: الا ای باد شبگیری گذر کن، ز من آن ترک یغما را خبر کن. بگو کز تشنگی خوابم ببردی، ببردی آبم و آبم ببردی. چون دریافت که برادرش در آن کنار حضور دارد،
شعرش را می‌شنود. کلمه ترک یغما را به سرخ سقا، یعنی سقای سرخرویی که هر روز سبوی آب برایش می‌آورد، تغییر داد. اما از آن پس شک در دل حارس نشست. ماهی گذشت. دشمن بر قلمروی حارس یورش برد. حارس سپاه را جمع آورد و خود چون شیر بر دشمن حمله کرد. بکتاش در نبرد حضور داشت. دلاورانه جنگید. با 2 دست شمشیر میزد. سرانجام چشم زخمی به دور رسید و سرش از ضربت شمشیر دشمن زخم برداشت. اما همین که نزدیک بود گرفتار شود، سواری با زره و روی بسته پیش صف درآمد و چنان خروشی برآورد که از فریاد او ترس‌ها در دلها جای گرفت. سوار بر دشمن زد و سرها به خاک افکند و یک سر به سوی بکتاش روان گشت. او را برگرفت و به میان صف سپاه برد و به دیگرانش سپرد و خود چون برق ناپدید گشت. هیچ کس از حال او آگاه نشد و ندانست که او کیست. این سوار ناشناس رابعه بود که جان بکتاش را نجات بخشید. اگر لشکریان شاه بخارا به کمک نمی شتافتند، دیاری در شهر حارس باقی نمی ماند. حارس پس از این کمک پیروز به شهر برگشت و چون سوار مردافگن را طلبید، نشانی از او نجست. گویی فرشته‌ای بود که از زمین رخت بربست. همین که شب فرا رسید و قرص ماه بر آسمان پدیدار شد، رابعه که از جراحت بکتاش دلش سوخته بود و خواب از چشمانش دور گشته بود، نامه‌ای به بکتاش نوشت و هنگامی که پاسخی از بکتاش دریافت کرد، جانش آرام گرفت. بکتاش چند روزی در بستر بود و با نوشته‌های عاشقانه رابعه جان دوباره گرفت. روزگار سپری شد. بر حسب اتفاق رابعه با رودکی شاعر روبرو شد. هوا آرام بود و نسیم ملایمی برگ‌ها را تکان می‌داد. آن دو در سایه درختی کهن شعرهای خود را با هم به اشتراک گذاشتند. رودکی از لطافت طبع و عمق احساس در کلام رابعه شگفت زده شد. او راز دل رابعه را در میان ادبیاتش یافت، رازی ظریف و انسانی. رودکی عازم دربار شاه بخارا بود، جایی که جشنی برای پیروزی برگزار شده بود. قصر آکنده از نور و حضور بزرگان بود. حارس نیز به رسم ادب و سپاس با کاروانی از هدایای ارزشمند به بخارا سفر کرده بود تا در حضور شاه و درباریان تقدیر خود را ابراز کند. شاه با نواخت دلنشین از رودکی خواست تا برای مجلس شعری بخواند. رودکی که هنوز تحت تاثیر زیبایی اشعار رابعه بود و اشعارش چون گنجی در خاطرش نشسته بود، برخاست. او با حالتی دلنشین و گرم شعرهای رابعه را چنان خواند که گویی خودش آن احوال را زیسته است. مجلس از شیرینی کلمات او لبریز شد. شاه شاد و مجذوب پرسید: این اشعار دلنواز از آن کیست؟ گوینده این ابیات سحرآمیز چه کسی است؟ رودکی با صدای آکنده از احساس و صمیمیت، بی آنکه توجهی به حضور حارس داشته باشد، پاسخ داد: این سروده ها از دختر کعب است، دختری که دلش به عشق غلامی گرفتار گشته، چنان که شبها را با شعر و غزل به صبح میرساند و راز دلدادگی را در نامه‌های نهان می‌نویسد. رمز این سوز درونی جز این نیست. حارس در گوشه ایستاده بود. با شنیدن این سخنان نگاهش سنگین شد، اما هیچ حرکتی نکرد. چهرهش بی تفاوت ماند و تنها لبهایش به آرامی فشرده شد. او خشم خود را فرو خورد، سرش را پایین انداخت و خود را به بیخبری و بی‌اعتنایی زد. گویی مستی مجلس بر او اثر کرده و حواسش را پرت کرده، ولی در عمق چشمانش آتش خاموشی میسوخت که تنها خودش از آن آگاه بود. اما چون به شهر خود بازگشت، دلش از خشم می جوشید و در پی سندی می گشت تا این ننگ را از دامان خود بشوید. حارس
بهانه را یافت. بکتاش نامه‌های عاشقانه رابعه را چون گنج گرانبها در صندوقی پنهان کرده بود. آوخ که از رفیق نارفیق بکتاش از برای چند سکه نامه‌های عاشقانه رابعه را نزد حارس برد. حارس خون جلوی چشمانش را گرفت. بکتاش را در چاهی محبوس کرد و فرمان داد رابعه را به گرمابه برند. رگ‌های دو دستش را ببرند و درب گرمابه را با چوب و آجر ببندند. رابعه به آرامی خون می‌داد. او فریاد می‌زد، نه از ضعف بلکه از قدرت، که توان خود را برای مبارزه با این تعصب کور باز آرد. انگشت خود را در خون خود فرو برد و بر دیوارها شعر نوشت. هر قطره خون بیتی شد و سراسر دیوار گرمابه را از این شعر جگرسوز پر یافتند. هر بیت فریادی علیه جبر بود. او نوشت: کنون در آتش و در اشک و در خون، برفتم زین جهان جیفه بیرون. مرا بی تو سر آمد زندگانی، منت رفتم تو جاویدان بمانی. روز بعد هنگامی که درب گرمابه را گشودند، صحنه هولناک دیدند. دختری غرق در خون خود و دیوارهایی که از بالا تا پایین با اشعاری نوشته شده بود، به رنگ تیره تر از شعله های سرخ آتش. پیکرش را شستند و در خاک نهادند. چون بکتاش از این واقعه آگاه شد، نهانی فرار کرد و شبانگاه به خانه حارس آمد. سر حارس را از تنش جدا کرد، بر سر مزار دختر شتافت و با دشنه دل خویش شکافت و کنار یار آرام گرفت. نبودش صبر بی یار یگانه، بدو پیوست و کوته شد فسانه. رابعه بلخی، شاعره قرن 4 هجری قمری، که عطار در الهی نامه شعرا و عارفای دیگه چون جامی و ابو سعید از او یاد کردند، امروز نه تنها به عنوان شاعری پیشرو بلکه به عنوان نماد زنی آزاده و عاشق پیشه و روشنندی شناخته می شود. با وجود آنکه از سروده‌هایش تنها معدود غزل و 2 بیتی به جا مانده، تأثیر ژرف او بر ادبیات فارسی و نماد پردازیش از عشق آزاد و رهایی بخش سبب شده تا همواره مورد تجلیل و بزرگداشت قرار گیرد. آرامگاه رابعه در افغانستان است و زیارتگاه عاشقان. داستان رابعه اکثراً با محوریت تعصب و خشونت مورد تحلیل قرار گرفته شده است، ولی امروز میخواهم با نگاهی متفاوت این داستان رو تحلیل کنم. تحلیل عشق با یک نگاه، عاشق شدن در یک نگاه. داستان رابعه و بکتاش نمونه درخشان از پیچیدگی‌های روانشناختی عشق در نگاه اول است که در آن لایه‌های متعدد ناخودآگاه فرافکنی می‌شود. رابعه دختر کعب حاکم بلخ با تربیتی استثنایی پرورش یافته بود. او شاعر، نقاش، موسیقیدان و همچنین شمشیرزن و سوارکاری ماهر بود. این ترکیب از لطافت هنری و قدرت فیزیکی او را به زنی آندروژنی تبدیل کرده بود، زنی که هم ویژگی‌های زنانه و هم مردانه را در خود جمع کرده بود. این آندروژنی باعث شد او در جستجوی مردی باشد که بتواند هر دو بعد وجودش را درک کند و با جنبه‌های چند وجهی شخصیتش تطابق داشته باشد. کارل یونگ باور داشت که در ناخودآگاه جمعی ما 2 کهن الگوی بنیادین وجود دارد: آنیما و آنیموس. آنیما نمایانگر جنبه زنانه درونی مرد است، در حالی که آنیموس نمایانگر جنبه مردانی درون زن. این کهن الگوها در اوایل کودکی شکل می‌گیرند، زمانی که تفاوت بین دختران و پسران حداقل است و افکار و رفتارهای آنها شبیه با هم میباشد. با بزرگتر شدن شروع به تجسم نقش‌های جنسیتی می‌کنند و اونجاست که تفاوت‌ها آغاز می‌شود و اغلب شامل سرکوب برخی از رفتارها در فرد رشد خواهد بود. با بزرگتر شدن شروع به تجسم نقش‌های جنسیتی می‌کنیم که اغلب با سرکوب برخی از ویژگی‌ها همراه است.
پسران ممکن است حساسیت عاطفی را سرکوب کنند، ویژگی هایی که ممکن است زنانگی محسوب شود، و دختران ممکن است قاطعیت و جسارت را سرکوب کنند. این ویژگی ها معمولا مردانه محسوب می شود. این ویژگی های سرکوب شده آنیما یا آنیموس ما را تشکیل می دهند و نقش مهمی در شکل‌دهی نحوه تجربه ما و ارتباط ما با دیگران ایفا می کنند. برای درک بهتر این مفهوم برنامه آندروژنی رو حتما ببینید. وقتی کعب درگذشت، رابعه نه تنها پدرش بلکه الگوی ایدئال خود را از مردانگی از دست داد. خواستگاران او هیچ کدام آن چیزی نبودند که رابعه در ذهن داشت. آنها یا فقط جنگجو بودند یا فقط هنرمند. هیچ کدام از آنها ترکیب جادویی قدرت و لطافت را نداشتند که پدرش داشت. آندروژنی رابعه باعث شده بود که آنیموس او، جنبه مردانه درون او، بسیار پیچیده و چندبعدی باشد. او نیاز داشت مردی را بیابد که هم قدرت فیزیکی و هم حساسیت هنری داشته باشد تا بتواند با تصویر درونیش از مردانگی کامل تطابق داشته باشد. تا اینکه رابعه بکتاش را دید، مردی با اندامی ورزیده در حالی که رباب می نواخت و اشعاری می خواند. یک لحظه شگفت‌انگیز. یونگ با الهام از آیین زن بر این باور است که هر زن مردانگی در وجودش دارد و رابعه این مردانگی درون خود را بر بکتاش فرافکنی کرده است و این علت عشق در یک نگاه بود. بکتاش برای او فقط یک غلام نبود. او جایگزین پدر از دست رفته‌اش و نماد کامل آرمان‌های مردانه‌اش بود. این توضیح می‌دهد که چطور عاشق شدن همیشه نیاز به درک عمیق ندارد. شخص ایدئال از قبل در ذهن ما وجود دارد و ما فقط در جستجوی طرف مناسب در دنیای واقعی هستیم. اما یک مشکل بسیار بزرگ وجود داشت. رابعه دختر حاکم بلخ بود و بکتاش غلام دربار. وقتی چیزی دست نیافتنی است، ارزش آن در ذهن بیشتر می شود. این پدیده روانشناختی باعث می شود که معشوق نه به عنوان یک شخص واقعی با نقص‌ها و پیچیدگی‌ها، بلکه به عنوان نمادی از تمام آرزوها و رویاهای محقق نشده در ذهن عاشق باقی بماند. همچنین بر اساس پژوهش‌های انجام شده، عشق در نگاه اول غالباً به خاطر جذابیت‌های فیزیکی اتفاق می‌افتد تا عشق واقعی. از نظر جنسیتی مردها بیشتر از زنان در یک نگاه اول عاشق می‌شوند، هرچند در این واقعه تاریخی و داستان رابعه این رابعه بود که در نگاه اول عاشق شد. اما چه کسانی بیشتر احتمال دارد در نگاه اول عاشق شوند؟ افرادی که فقدان عزیزان، به ویژه همسر یا پارتنر عشقی خود را داشتند و مشکلات روحی روانی مرتبط با غم و اندوه و آسیب پذیری عصبی و التهابی را نسبت به موارد استرس‌زا تجربه کرده باشند. این افراد ممکن است برای پر کردن خلأ عاطفی و بازیابی احساس امنیت از دست رفته سریعتر و شدیدتر به افراد جدید جذب شوند. در این دوران سوگ که یک دوران بسیار پرآسیب است، باید خیلی مراقب باشیم. کسی که همسر یا پدری رو از دست داده و دچار سوگ شده، احتمال اینکه به دنبال پر کردن این خلأ عاطفی باشه بسیار زیاد اتفاق میفته و اینجاست ممکنه با یک نگاه عاشق بشه. تحقیقات علمی نشان میدهد عشق در نگاه اول جذابیت شدید اولیه است که فاقد 3 عنصر اصلی عشق واقعی است: شور پایدار، صمیمیت عمیق و تعهد. رابعه هنوز بکتاش را نمی شناخت، با او حرف نزده بود و عمق شخصیتش را درک نکرده بود، اما این جذابیت چنان قدرتمند بود که آن را عشق نامید. نکته جالب اینجاست که ما عاشق کسی می شویم که با تصویر درونیمان از مردانگی یا زنانگی، یعنی همان آنیما و آنیموس، تطابق دارد. این همان چیزی است که رابعه در بکتاش دید، نه یک غلام عادی، بلکه تجسم همه آرزوهایش. ما در رابطه احساس کامل بودن می کنیم و بخش‌های پنهان خود را در معشوق خود باز می یابیم. پس ممکن است آنچه را که از دست داده باشیم تصویر آرمانی خودمان باشد، نه شخص واقعی.
رابو و بکتاش هر دو عشق رو تجربه کردن. تجربه عشق زیباست. باعث رشد و شکوفایی قسمتی از وجود ما می شود. اگر تعصب و خشونت نبود، عاشقانه آنها به گونه دیگر رقم می خورد. برای اینکه از داستان‌های عاشقانه دیگر مطلع شوید، این کانال را سابسکرایب کنید و این ویدیو را برای دوستان خود ارسال کنید. تحلیل روانشناختی داستان‌های عاشقانه می‌تواند رمزگشای بسیاری از نادانسته‌های ما باشد. بسیار عالی. تا درودی دیگر، بدرود.